سلام عزیزان، به کانال یوتیوب آشپزی با نسرین خوش آمدید. در این ویدیو با طرز تهیه کیک چای روسی با شما هستم. کیک چای روسی یکی از شیرینی‌های محبوب در کشور آمریکاست که اغلب اوقات در کریسمس تهیه و سرو میشه. اگر حاضر هستید طرز تهیه این شیرینی لطیف و خوشمزه رو با هم تماشا می‌کنید. در ظرفی مناسب کره و پودر شکر رو هم میزنیم. وانیل، آرد و نمک رو هم به مواد قبلی اضافه می‌کنیم و مخلوط می‌کنیم. گردوهای خرد شده را هم اضافه می‌کنیم و به هم زدن ادامه میدیم. از خمیر حاضر شده توپ‌هایی به اندازه گردو حاضر می‌کنیم. اجازه میدیم به مدت 1 ساعت در یخچال استراحت کنه. بعد از 1 ساعت توپ‌ها رو روی کاغذ روغنی قرار میدیم. در فر از قبل گرم شده با دمای 190 درجه به مدت 7 تا 10 دقیقه قرار میدیم تا قسمت زیرین اون قهوه‌ای رنگ بشه. بعد از خنک شدن کوکی ها رو داخل پودر قند غلط میدیم. این شیرینی ها در ظرف دربسته داخل یخچال تا 1 هفته هم قابل استفاده هستند. نوش جان. امیدوارم شما هم این شیرینی خوشمزه رو تهیه کنید و از نتیجه کارتون راضی باشید. خوشحال میشم تجربیاتتون رو از نحوه پخت این کوکی با من به اشتراک بگذارید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایکش کنید و بین دوستانتون به اشتراک بگذارید. اگر هنوز عضو کانال یوتیوب من نشدید لطفاً همین الان روی دکمه سابسکرایب و زنگ کنار اون کلیک کنید. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید.